سلام دوستان عزیز، امیدوارم هر جایی که هستید خوب و خوش و سر حال باشید. طبق معمول امروز هم یک داستان جذاب دیگه براتون آماده کردم که امیدوارم ازش لذت ببرید. The bird میشه پرنده and the cage و قفس. Once upon a time روزگاری there was a bird یک پرنده‌ای بود. He was adorned میشه آراستن with perfect wings میشه بالها and with glossy میشه درخشان colorful رنگارنگ feather میشه پر اس جمع داره میشه پرها. He was adorned with perfect wings and with glossy colorful feathers. پرنده‌ای بود با یک جفت بال زیبا و پرهای درخشان و رنگارنگ و عالی. He was a creature میشه آفریده موجود made to fly پرنده‌ای بود مستقل و آماده پرواز about freely آزادانه in the sky در آسمان bringing joy to everyone who saw him هر کسی اونو در حین پرواز میدید خوشحال میشد. One day یک روز a woman یک زن saw this bird این پرنده رو دید and fell in love میشه عاشق شدن. fell in love هم گذشته fall in love هستش. and fell in love with him و عاشق پرنده شد. She watched his flight به پرواز پرنده نگاه می کرد. Her mouth دهانش wide کاملا باز مانده بود. In amazement از شگفتی. Her heart قلبش pounding می تپید. Her eyes shining چشمهایش می درخشید. With excitement از شدت هیجان. She invited the bird to fly with her از پرنده خواست که باهاش پرواز کنه. And the two traveled across میشه در میانه. The sky in perfect harmony میشه هماهنگی. She invited the bird to fly with her and the two traveled across the sky in perfect harmony. از پرنده خواست که باهاش پرواز کنه. هر دو با هماهنگی کامل پرواز کردند. She admired میشه تحسین کردن. And venerated یعنی ستودن ستایش کردن. And celebrated میشه پرستیدن. That bird. She admired and venerated and celebrated that bird. زن پرنده رو تحسین میکرد و ارج مینهاد و میپرستید. But then she thought اما بعدش فکر کرد. He might want to visit far
far off میشه دوردست. mountains کوهستانها. and she was afraid that she would never feel the same way about the other bird. اما بعدش فکر کرد نکنه که پرنده بخواد به کوهستانهای دوردست بره. and she was afraid that و میترسید که she would never feel the same way about the other bird. نکنه بره سراغ بقیه پرنده ها. and she felt envy. envy میشه حسادت. and she felt envy و احساس حسادت کرد. envy for the bird's ability to fly. حسادت به توانایی پرنده در پرواز. and she felt alone و احساس تنهایی کرد. and her thought و فکر کرد I'm going to set a trap. trap میشه تله. براش یک تله میذارم. the next time دفعه بعد که the bird appeared. appear میشه ظاهر شدن، اومدن. the next time the bird appears دفعه بعد که پرنده اومد he will never leave again. دیگه اجازه نمیدم که بره. the bird who was also in love. پرنده هم که عاشق شده بود returned برگشت the following day. روز بعد fell into the trap. به دام افتاد and was put in a cage. و در قفس زندانی شد. she looked at the bird every day. هر روز به پرنده نگاه میکرد. there he was the object of her passion. passion میشه شور، اشتیاق. and she showed him to her friends who said. همه هیجانش در آن قفس بود. اونو به دوستانش نشون میداد و آنها بهش میگفتند Now you have everything you could possibly want. الان هر چیزی که میخوایی رو داری. However, a strange transformation began to take place. ناگهان دگرگونی غریبی به وقوع پیوست. Now that she had the bird. پرنده کاملا در اختیار زن بود. And no longer needed to woo him. woo میشه تصرف. And no longer needed to woo him. و دیگه انگیزه‌ای برای تصرفش وجود نداشت. She began to lose interest. بنابراین علاقه او به پرنده به تدریج از بین رفت. The bird unable to fly. پرنده قادر نبود که پرواز کنه. And express the true meaning of his life. زندگی بیهوده‌ای رو می‌گذراند. began to waste away. در نتیجه به تدریج تحلیل رفت. and his feathers began to lose their gloss. درخشش پرهایش محو شد. he grew ugly. زشت شد. and the woman no longer paid any attention. و زن توجهی بهش نمی کرد except جز by feeding him که بهش غذا بده and cleaning out his
cage و قفسش رو تمیز کنه. One day یک روز the bird died. پرنده مرد. The woman felt terribly sad. زن دچار اندوه فراوان شد. And spent all her time thinking about him. و همواره به آن پرنده فکر میکرد. The first time. روزی رو به یادش می آورد که برای اولین بار پرنده رو دیده بود و flying contentedly among the clouds که خوشحال در میان ابرها در حال پرواز دیده بود. If she had looked more deeply into herself اگه کمی دقت می کرد she would have realized that متوجه می شد که what had thrilled her about the bird was his freedom, the energy of his wings in motion. اگه کمی دقت می کرد به خوبی متوجه می شد که آنچه او را به پرنده دلبسته کرد برایش هیجان به ارمغان آورد آزادی اون پرنده و انرژی بالهایش در حال حرکت کردن بود. Not his physical body. نه جسم ساکنش. Without the bird بدون حضور پرنده her life too lost all meaning. زندگی برای زن مفهوم و ارزشی نداشت. And death came knocking at her door. و سرانجام روز مرگ زنگ خانه او را به صدا در آورد. Why have you come? چرا آمده ای؟ She asked death. از مرگ پرسید. So that you can fly once more with him across the sky. Death replied. مرگ پاسخ داد برای اینکه بتونی دوباره با اون پرنده در آسمان پرواز کنی. If you had allowed him to come and go اگه اجازه میدادی که پرنده به آزادی بره و بازگرده you would have loved and admired him even more. هنوز هم میتونستی به تحسین و عشق ورزیدن ادامه بدهی. Alas, افسوس. You now need me in order to find him again. حالا برای پیدا کردن و ملاقات با اون پرنده به من نیاز داری. اگه از این داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز عضو کانال نشدید کانال رو سابسکرایب کنید تا داستان‌های بعدی رو از دست ندیم. خدا نگهدار.